کمپرس صدا یعنی چی؟ کمپرسور چیه و ما چطوری میتونیم با کمپرسور کار بکنیم؟ اینا چیزایی هستش که من کامل توی این ویدیو براتون توضیح میدم. درود رفقا، من بیژنم و امروز میخوایم در مورد کمپرسور صحبت بکنیم. چه کسایی که آهنگسازی میکنید، میکس و مستر میکنید و چه کسایی که کاربر عادی هستید، در صورت یک ارتباطی با صدا دارید باید بدونید که کمپرسور چیکار میکنه. حتی تو پریمیر هم ما کمپرسور داریم، توی اکثر نرم افزارها ادیت، صدا و تمام این نرم افزارها ما با کمپرسور درگیریم. خب اول از همه میخوام بگم که کمپرس کردن یعنی چی؟ یعنی چی که ما صدا رو کمپرس میکنیم؟ ببینید من خیلی ساده توضیح میدم، یعنی اصل موضوع اینه که من میخوام خیلی ساده این موضوع رو بگم و اصلا نیازی هم نیستش که پیچیده باشه. ببینید شما وقتی صحبت میکنی صدات بعضی وقتا بلندتره، بعضی وقتا آرومتره، صدات هی بعضی کلمات رو یکم بلندتر میگی، بعضی کلمات رو یکم آرومتر میگی، اصلا نمیتونی که یک نواخت صحبت کنی. خب یعنی هر کار بکنی این اتفاق میفته، چون آدمی دیگه، ربات که نیستی. حالا این تا یه حدیش اوکی و باید باشه، یعنی نباید صدای شما کاملا مثل یه خط صاف باشه، ولی بعضی وقتا این خیلی زیاد میشه. همین صدایی هم که الان من دارید ویدیو رو میبینید کمپرس شده، چون قطعا من بعضی جاها رو آرومتر صحبت کردم، بعضی جاها رو بلندتر گفتم. خب کمپرسش کردم توی پریمیر که ادیت میکنم که صدام در طول ویدیو خیلی نوسان نداشته باشه. کمپرسور میاد این کارو میکنه، اون صداهای بالاتر رو میاره پایینتر تا با اون پایینیا تفاوتشون کم بشه یا حتی میتونه برابر بشه. دیگه اون بستگی به شما داره که میخواید چیکار بکنید. این کار کمپرسوره. حالا بازم برای اینکه بهتر متوجه بشید من یه مثال خوب براتون میزنم که کاملا مطلب براتون جا بیفته. فرض کنید که میخواید برید آرایشگاه. خب الان هم که دیگه نزدیک نوروز و سال نو، بعد برید آرایشگاه. فرض کن میری تو آرایشگاه، اونجا آرایشگر چیکار میکنه؟ میاد موهای شما رو اصلاح میکنه دیگه، موهای بلندترتون رو کوتاه میکنه تا هم لول، هم سطح موهای کوتاهترتون بشه. دیدی دیگه، مثلا با دستش میگیره، با قیچی اون موهای بلندتر رو میزنه. یا اصلا فکر کن میخوای با شماره 8 بزنی، یک شونه ماشین میذاره اینطوری میکشه، بلندا همه کوتاه میشه، یعنی همه یه دست میشه. حالا من دارم یه اصلاح ساده رو میگم، شاید مدل خفنی باشه که همه موها یه دست نباشه. حالا همینو ما میاریم توی صدا. شما هر کدوم از اینها رو مو فرض کن. فکر کن این الان اصلاح نشده، میبینی اینجاش زده بیرون، اینجاش زده بیرون، باز اینجاش پایینه. خب کوتاه بلنده. تازه این وکالی که من آوردم از توی یه پکیج خوبه، خیلی چیز نیست، یعنی وکال خیلی بد نیست، داینامیکش خوبه. شما اون آرایشگره‌ای، کمپرسور، اون ماشین اصلاحه یا اون قیچیه، اون وسیله و اینا هم که موه. خب حالا من اینو میخوام کمپرس کنم یا میخوام اصلاحش بکنم. خب اینو میارم اینجا. حالا کمپرسور رو که بعداً براتون کامل توضیح میدم چطوریه. ببین حالا میام از این یه خروجی میگیرم، الان اینو کمپرس کردم. خب میام یه خروجی میگیرم، این بالایی الان صدای کمپرس شده مایه، این پایینی صدای اولیه ماه. خب میبینی که این چقدر صافتر و یه دست‌تره. این ببین همین اولش یه داینامیک زده بالا. خب میبینی چقدر صافتره. حالا من الان یه کمپرس شدید زدم همینطوری، فقط برای اینکه به شما نشون بدم. این پس کار کمپرسوره. حالا من یه مثال دیگه هم بزنم زنده همینجا. مثلا میام صدامو ضبط میکنم، الان دارم با صدای بلندتری صحبت میکنم و الان دارم با صدای آرومتری صحبت میکنم. خب الان داری میبینی داینامیک من چقدر داغونه. اینجا که بلند صحبت کردم رفت بالا، اینجا که آروم صحبت کردم اومد پایین. حالا من اینو قطع میکنم، اینو میگیرم میکشم میارم اینجا. خب میخوام الان اینو کمپرس کنم. ببین صدا منو. میام صدامو ضبط میکنم، الان دارم با صدای بلندتری صحبت میکنم و الان دارم با صدای، خب این صدا الان به درد نمیخوره. چرا؟ چون شنونده اذیت میشه، چون یک سره بعد دستش رو ولوم باشه، هی صدا میره بالا، هی کم کنه، باز میاد پایین، زیاد کنه. با خودش میگن چرا اینطوریه، هی صداش کم و زیاد میشه. خب پس من میام اینو کمپرس میکنم، یه کمپرسور باز میکنم. الان در مورد تنظیماتش نمیخوایم صحبت کنیم، فقط میخوام ببینید که کار کمپرسور چیه. جلوتر در مورد همه اینا بهتون توضیح میام. صدامو ضبط میکنم، الان دارم با صدای خب ببین این بالایی صدای کمپرس شده منه و این پایینی صدای اولیه منه. میبینی که این چقدر بالانس تره، همه چیش نورمال تره، نورمالایز تره دیگه. صدای من هی بالا پایین نمیشه. ببین
اما ضبط میکنم. الان دارم با صدای بلندتری صحبت میکنم و الان دارم با صدای آروم. اینجا که آرومتر صحبت میکنم شاید لحنم یکم آروم باشه، خب، ولی ولوم صدای من اوکیه. خیلی خب، حالا بریم ببینیم که چطوری با کمپرسور کار بکنیم و چطوری صداهامون رو خوب کمپرس بکنیم، چون یه سری تنظیمات داره که اگر بد انجامش بدید صداتون ممکنه خراب بشه یا دیستورت بشه یا اصلا کمپرس خوبی نداشته باشه. مثلا من میخوام الان یه دونه کمپرسور اینجا اد بکنم. ببینید ما کمپرسور خیلی داریم. مثلا این الان یک کمپرسوره. همه کمپرسورها چند تا المان اصلی دارن، چند تا ناب اصلی دارن که توی همشون اکثرا ثابته. این کمپرسور میبینید که فقط اون المانا رو داره، دیگه هیچی دیگه نداره. این هم الان یک کمپرسوره، ببینید این هم الان یک کمپرسور دیگه است. این هم باز یک کمپرسور دیگه است. ببین اینجا این هم الان یک کمپرسوره. همونطور که میبینید بعضیاشون دیسپلی دارن. مثلا این میبینید داره نمایش میده. خب من اگر اینجا اینو به چه شماره ای من اینا رو دادم، کیکمو بزنم ببین به من نشون میده. خب نمایشگر داره. اینم همینطور. خب ولی این یکی نداره. شما اگر تازه شروع کردید به کار 100% از اینایی استفاده کن که نمایشگر داره و به شما داینامیکو نشون میده. خب اگر که حالا حرفه‌ای‌تر شدی و دیگه تو کار خبره شدی و با گوشات تشخیص میدادی، بیا از اینا استفاده کن. اینها مزیتش باز اینجا اینه که نمایشگر نداره. شما همون چیزی که میشنوی رو تایید میکنی و تنظیماتش رو همونطوری میذاری. حالا من الان چون میخوام که آموزش بدم میام روی کمپرسوری که نابهای ساده داشته باشه و خیلی پیچیده نباشه و همه اون گزینه‌های کمپرسور رو هم داشته باشه. خب ببینید ما توی همه کمپرسورها فرق نمیکنه شما از چه کمپرسوری استفاده میکنید. خب حالا من اسماشو میگم. این مال نرم افزار FL استودیو فرویتی لیمیتر، این مال پکیج فاب فیلتره، یک کالم پلاگین داره، یکیش کمپرسوره. این کمپرسور فاب فیلتره، این بالا هم نوشته. این یکی دیگه هم که اول آوردم همینطور مال خود همین نرم افزار FL استودیو هستش. حالا ما میایم با همین کمپرسور خود FL استودیو لیمیترش روی این آموزش رو بهتون میدم. ببینید داشتم میگفتم ما توی همه کمپرسورها چند تا المان اصلی داریم که ثابته. یعنی شما توی هر کمپرسوری برید اون المان ها باید باشه. حالا ممکنه به شکل های مختلف جاهاش عوض شه، قیافه هاش عوض شه اینا، ولی در کل هستش. خب اولین ناب و یکی از مهمترین المان هایی که ما توی اکثر کمپرسورها داریم ترشهولد. ترشهولد یعنی چی؟ ترشهولد مرزیه که ما میگیم آقا از این حد صدای من بلندتر شد کمپرس بشه صدا. یعنی کمپرسور از اون حدی که شما تعیین میکنید، یعنی اگه من آروم دارم صحبت میکنم و ترشهولد من بالایه، صدای من کمپرس نمیشه. ولی اگه صدامو ببرم بالا برسه به اون حدی که تعیین کردم، شروع میکنه به کمپرس شدن. میبینید که اینجا یه خط آبی به من میده، میبینید؟ واسه این گفتم با این کمپرسورهای کار کنید که دیسپلی داره، چون راحته. الان شما قشنگ میبینید دیگه، نیازی نیست به اون عددا و دسیبل و اینها دقت بکنید. خب من همین کیکمو میزنم. ببین کیک من الان اینه. خب ما به اینا میگیم داینامیک صدا. همین قله ها صدا رو که دیدید ویو فرم داره اینطوری، مثلا بعضی جا بلند میشه بعضی جا آروم میشه. یه مثال بیارم. ببین مثلا اینها رو ما بهش میگیم داینامیک صدا. همین فراز و نشیبای صدا، قله های صدا الان روی منفی 6 دسیبله. یعنی الان ولوم کیک من روی منفی 6 دسیبله. اگر ترشهولد رو دقت بکنید اون بالا سمت چپ تو اون پنل FL استودیو که همه چی رو مینویسه، اونجا این ترشهولد منو به دسیبل مینویسه. داره میگه که خب من یعنی کمپرسور از چند دسیبل وارد کار بشه. صدای من روی منفی 6. اگر منم اینو بذارم روی منفی 6 کمپرسور اصلا کار نمیکنه. خب ببین اصلا این نمیرسه بهش. خب میبینی اصلا نمیرسه بهش. اینو من باید بیام کمتر کنم، مثلا بیارم روی منفی 14 یا 15. خب الان از اینجا به بالا هر صدایی که از این بیاد به بالا کمپرس میشه. ولی اگر دقت کنید هنوزم صدای من کمپرس نمیشه. چرا؟ چون چند تا المان دیگه هم هستش که اونا هنوز خاموشه. من اونها رو هنوز تنظیم نکردم. المان بعدی که خیلی توی کمپرسور مهمه ریشیوه. ریشیو چیه؟ ریشیو میگه که خب حالا از اینجا که صدای شما رد شد، یعنی اگر یه داینامیکی از این ترشهولد شما رد شد چه اتفاقی بیفته؟ چقدر کمپرس بشه. اوکی؟
ترشهولد مرز کمپرسور بود، ریشیو اینه که چه مقدار کمپرس بشه. الان مثلا کیک من داره رد میشه، خب من میگم انقدر کمپرسش کن. ببین داره صدا رو برگشت میزنه، داره فشردش میکنه دیگه. الان ببین به منفی 6 نمیرسه، کم شد. ببین حالا باز کم بیشتر دیگه. الان هر داینامیکی که از منفی 15 دسیبل رد میشه رو به شدیدترین روش ممکن کمپرس میکنه. چرا؟ چون من ریشیو رو تا آخر باز کردم. نی چیه؟ اینجا یک ناب دیگه هم کنار ریشیو هست به اسم نی. نی میگه که چقدر نرم کمپرس بشه یا چقدر سخت. با ریشیو قاطی نکنید. ریشیو مقدار کمپرسه، ولی نی نرمی یا سخت بودن کمپرسوره. دقت کنید الان مثلا این اینجا من نی رو که وا میکنم میبینی قوس برمی داره. اوکی؟ الان میبینی اینطوری خط صافه. نی رو که باز میکنم یه خط، یک هلالی میگیره. خب نرمتر کارو انجام میده. خیلی درگیرش نشید، یعنی نه که اصلا مهم نباشه، ولی خب به اندازه ترشهولد و ریشیوتون تنظیم کردنش مهم نیست. تا اینجاش که اصلا چیز سختی نداشت. فقط نکته‌ای که میمونه اینه که اگه ویدیو رو دوست داشتی یه لایک برای ویدیو بزن، یه کامنت انگلیسی هم بذار و سابسکرایب هم چک کن که نریخته باشه. بریم سراغ ادامه ویدیو. مورد بعدی اتکه. اتک هم یکی از اون ناب‌های خیلی مهمه. اتک چیه؟ ببینید الان هر داینامیکی که از منفی 15 دسیبلی که من تعیین کردم، منفی 15 دسیبل چرا میگم؟ ترشهولد من روی منفی 15، یعنی هر داینامیکی که از منفی 15 رد بشه کمپرسور من وارد عمل میشه. حالا اتک چی میگه؟ اگه دقت کنید اون بالا نوشته 0 میلی ثانیه، یعنی ما با زمان کار داریم دیگه، با مقدار و دسیبل و حجم صدا و اینها اصلا کاری نداریم، با زمان کار داریم. میگه که خب هر صدایی که از اون ترشهولد من رد شد سری کمپرسور عمل کنه یا نه، مثلا 10 میلی ثانیه وایسه و بعد عمل کنه. این چه فایده ای داره؟ الان کیک منو ببین، من اینو میزانش رو بیشتر کنم. ببین کیک من هم میکوبه کامل کمپرس میشه، به محض اینکه از منفی 15 دسیبل رد میشه کمپرس میشه. خب حالا من اتکمو میذارم روی 10 میلی ثانیه یا نه 15 میلی ثانیه. الان میزنم، ببین میبینی این اولش رو نمیگیره، 15 میلی ثانیه وای میسه و بقیهش رو میگیره. خب این باعث چی میشه؟ باعث میشه که شما اتک بشنوی، چون اون اولش رو ول میکنه دیگه، اولش رو میشنوی بعدش کمپرس میشه. یعنی اگر کیک من میگه خب یک کیک پر حجمه، اینطوری میشه، اون دوب اولش میمونه، خیلی فکر کنم مسخره شد، اون دوب اولش میمونه و بقیهش اونش رو میگیره. خب ادامهش رو میگیره. واسه همین شما کیکو خیلی اتک دارتر و پانچتر و قشنگتر میشنوی. خب این کار اتکه، چند میلی ثانیه کمپرسور وایسه و بعد وارد عمل بشه. خب میرسیم به المان بعدی، یعنی ریلیز. ریلیز هم مثل اتک با زمان کار داره. اون بالا رو اگر دقت بکنید نوشته 248 میلی ثانیه. چی کار میکنه؟ ببینید ریلیز یعنی اینکه بعد از اینکه صدای من کمپرس شد چقدر سریع یا چقدر کند کمپرسور برگرده به حالت اولیش، یعنی به حالت 0 دیفالت. اینجاشو خوب گوش کنید چون یه ذره ممکنه که لازم باشه حتی 2 بار ببینید. توضیح دادنش هم یکم سخته، ولی خب سعی میکنم یه طوری بگم که کاملا متوجه بشید. الان من این کیکم داره کمپرس میشه. خب ببین به محض اینکه کمپرس میشه کمپرسور برمیگرده به حالت اولیش، یعنی 248 میلی ثانیه بعدش برمیگرده پایین. حالا من اینو میام بیشتر میکنم، میذارم روی 2000 میلی ثانیه. خب ببین این خط آبی کم رنگه رو میبینی چقدر آروم برمیگرده. حالا من اینو دوباره کم میکنم، ببین سریع برمیگرده. این چه اهمیتی داره؟ چرا مهمه؟ وقتی که کیک من توی موزیک داره میکوبه اینطوریه. ببین شما موزیک که گوش میکنی اینطوری نیست که یه دونه کیک بزنه بره. که اگر این ریلیز من زیاد باز باشه، این بالا این شیپش رو کاملا دقت کن، ببین چی میشه. میبینی هنوز این خط آبی کم رنگه بر نگشته به پایین و کمپرسور من 0 نشده. ببین اینجا رو ببین. حالا من اینو کم میکنم.
هنوز کمپرسور من به حالت اولیش برنگشته، کیک بعدی میکوبه، هنوز قبلی رو هضم نکرده، بعدی وارد میشه. خب اینطوری بگم. حالا این چه مشکلی به وجود میاره؟ مثلا من کیکمو اتک دادم دیگه. ببین من ترشهولدمو یکم بیشتر میکنم که کاملا متوجه بشید. ببین الان اتک داره کیکم، میبینی یه خط کمرنگ اینجا میندازه، این همون 15 میلی ثانیه‌ایه که من بهش دادم. خب حالا من میام ریلیز رو باز میکنم، 2 تا کیک میکوبه پشت سر هم. ببین اولی اتک رو داره ولی دومی نه. چرا؟ چون دومی هنوز تحت تاثیر کمپرس قبلیه. خب هنوز کمپرسور برنگشته به حالت اولیش، دومی کوبید. ببین میبینی اولی اتک داره، دومی نداره. پس ریلیز من الان تایمش اشتباهه، باید کمتر باشه. ببین الان درسته. تا اینجا مهمترین نابای توی کمپرسور رو بهتون گفتم. خب این ناب نی و ساستین رو الان بهتون میگم. اینا به اندازه اونای دیگه اونقدر اهمیت نداره، نه اینکه اصلا استفاده نکنید، ولی بیشتر تمرکزتون روی این 4 تا ناب باشه: ترشهولد، ریشیو، اتک و ریلیز. مثلا توی این کمپرسور اگر بیایم ببین اونا رو داره: ترشهولد، ریشیو، اتک و ریلیز. نی رو هم داره. حالا اینجا ساستین رو نوشته هولد، این همون کار رو انجام میده. حالا بریم ساستین رو هم براتون بگم. ببین گفتیم ریلیز سرعت برگشتن کمپرسور به حالت اولیشه. خب ساستین یا همون هولدی که توی اون پلاگین دیگه نوشته بود اینه که چند میلی ثانیه کمپرسور صبر کنه، نه اینکه سرعت برگشتنش آهسته باشه یا نه. خب چند میلی ثانیه صبر کنه و بعد برگرده به حالت اولیش. ببین الان من اینو باز میکنم، کیکم میکوبه. ببین میبینی اینقدر صبر میکنه، یعنی اینطوری شیب نداره. ببین حالا من اینو کمتر میکنم، کمتر صبر میکنه. اوکی، تفاوت این با ریلیز چیه؟ ریلیز اینه، ببین سرعت برگشتنشه. اگر من ریلیز رو هم تا آخر باز بکنم، این 1000 میلی ثانیه وای میسته و بعد باز با سرعت خیلی کمی برمیگرده. ببین وایساد، حالا چقدر آروم برگشت. اما اگر ریلیز کم باشه این 1000 میلی ثانیه صبر میکنه و بعد خیلی سریع برمیگرده. ببین دیدی چقدر سریع برگشت. حالا برعکس اگر این صفر باشه، ریلیز باز باشه، هیچی صبر نمیکنه ولی خیلی آروم برمیگرده. ببین همین. این از کمپرسور سعی کردم خیلی ساده بهتون بگم. اگر باز هم سوالی مونده بود بگید. اگر شما دیدید که کسی سوال پرسیده و من هنوز جواب ندادم، باز بهش جواب بدید، ممنون میشم. و همین، اصلا مسئله پیچیده‌ای نیست. یادتون نره هر چقدر با کمپرسور بیشتر کار بکنید توش حرفه‌ای‌تر میشید و اون تنظیماتش اصلا چیز سختی نیستش و خیلی راحت میتونید یاد بگیرید و باهاش کار بکنید. تا ویدیو بعدی لایک و کامنت و سابسکرایب یادتون نره، حمایت بکنید. تا ویدیو بعدی میبینم.